جناب دکتر حسام نوذری ارجمند، خوشنودم از دیدن شما در چنین روزی که با خبرهای خوب آغاز شد و خیلی خوشحالم که شما فرصت دارید در این ساعت گپی با همیهنان ما بزنید. موضوعی که در نظر داریم در بارش شما سخن بگویید این است که ما آدمیان چه اندازه وارث امور ژنتیکی از سوی والدین یا نیاکان خودمون هستیم، شاید محصول اونها هستیم از نظر ساختار بدن و هر چیز دیگری، و چه اندازه تحت تأثیر و میراث بر امور طبیعت هستیم، آنچه که می نوشیم، در کدام کشور زندگی می کنیم، با چه ادبیاتی بزرگ می شویم، چه غذاهایی می خوریم. مردمان حاشیه مدیترانه نوع غذاهاشون بسیار متفاوت با آنچه که فرض کنید در آمریکا می خورن یا اسکیموها می خورن. همه اینها تأثیر می گذارد، چون بدن آدمی محصول طبیعت و ماده است، بنابراین تحت تأثیر طبیعت و ماده قرار میگیرد و مقاوم میشه یا قد بلند میشه یا برزیده میشه، بستگی داره، و برزیده که شد مقاومتش در برابر امراض و بیماری ها بیشتر میشه و خیلی چیزهای دیگه. اما این بحث فرا ژنتیکی، فرا ژن شناسی، یک بحث علمی بسیار بسیار پیچیده است و من واقعا فقط میتوانم یک شنونده متوسطی باشم برای سخنان شما در این زمین. بنابراین به شما خوش آمد میگویم و از شما خواهش میکنم که این موضوعی رو که ممکنه برای بسیاری از بینندگان ما ناشناس باشه با ما در میان بذارید. درود بر شما جناب مانی و درود بر بینندگان شما و به ویژه نوجوانان و جوانان ایران. جناب مانی، اجازه بدید عنوان برنامه امروز رو به دنبال پیشگفتار زیبای شما بگذاریم: ژن و اپیژن. ژن و اپیژن، و من سعی میکنم به طور ساده یک مسئله بسیار پیچیده رو برای بینندگان شما مطرح کنم و روشن کنم و امیدوار هستم که کمکی باشه برای همه اونها. جناب مانی، خاطرتون هست که چند هفته پیش با هم به این نتیجه رسیدیم که زمانی که شما به آسمان نگاه میکنید، باستان شناسی میکنید، به گذشته نگاه میکنید، بسیاری از ستارگان دیگه اصلا حضوری ندارن. حتی خورشید ما زمانی که به غروب و طلوع خورشید نگاه میکنید واقعیت نداره. شما 8 دقیقه و 20 ثانیه عقب هستید، زمانی که نور خورشید در راه است تا به کره زمین ما برسه. حدود این 8 دقیقه و چند ثانیه است. حالا فرض کنید ستارگانی که هزاران سال نوری با ما فاصله دارن و چه بسا که اصلا دیگه وجود ندارن، اما شما اونها رو در آسمان میبینید. و همین چند هفته پیش با هم سری هم زدیم به درون یک سلول، این بار با میکروسکوپ، و دیدیم که جالب هست، اونجا هم ما باستان شناسی میکنیم، به گذشته نگاه میکنیم و این گذشته در دی ان ای شما نگارش شد با 4 حرف: آدمین، گوانین، سیتوزین و تیمین. این 4 حرف در دی ان ای شما به گونه های متفاوتی کنار هم قرار میگیرن و حدود 25 هزار ژن رو تشکیل میدن و این 25 هزار ژن ساختار بدن شما رو تشکیل میدن، شما رو به دنیا میارن. بنابراین این دی ان ای به راستی میراث هست که شما از اون یاد کردید، میراثی است که از پدر و مادر، از پدر بزرگ و مادر بزرگ، از پدرها و مادر بزرگهای اونها به ما رسید. پیش از اینم در برنامه شما گفتم کافی است که شما 10 نسل تنها به عقب برگردید تا ببینید که 1024 نفر در شکل‌گیری شما نقش بازی کردن. همه اونها بخشی از دینه خودشون رو در دینه شما گذاشتن. اما جناب مانی، ما به راستی ژن نیستیم، ما بیان ژن هستیم. حالا اینو چه زمانی متوجه شدیم؟ چند دهه پیش
مطلبی رو که میخوام با بینندگان شما در میون بگذارم بسیار تازه است. دنیای اپیژن. اپی یک واژه یونانی است به معنی بالا یا ورا، ورای ژن، بالای ژن. و چرا این مسئله به ناگهان سر و صدایی کرد؟ چون ما دارای 25 هزار ژن هستیم، اما ما دارای صدها هزار پروتئین هستیم. هر ژن یک پروتئین میسازه، ما 25 هزار ژن داریم، تکلیف بقیه چی میشه؟ برخی از همکاران من معتقد هستند که ما دارای میلیون ها پروتئین هستیم، از اون صدها هزار هم حتی بیشتر. اینجاست که ما متوجه شدیم که یک ژن میتونه بیان های متفاوت داشته باشه، درست شبیه به یک ارکستر. شما اون گیتار نیستی، شما اون پیانو نیستی، شما اون ترانه ای هستید که سرانجام خارج میشه، اون موزیک هستی. اما همون اینسترومنت ها میتونن ترانه های گوناگونی رو اجرا کنن، همون ژن ها میتونن پروتئین های گوناگونی رو ایجاد کنن. بنابراین هنرپیشگان دیگری هم بایستی نقشی بازی کنن. ما تا حدود سالهای 1953 به دنبال اون کشف بزرگ واتسون و کریک در مورد دی ان ای، ساختار دی ان ای، برای مدت ها در این دی ان ای یخ زدیم. یعنی فکر کردیم که همه دی ان ای هستی، دی ان ای، دی ان ای و دی ان ای شهرت فوق العاده ای پیدا کرد. اما حالا متوجه میشیم که نه، این دی ان ای میتونه بیان های متفاوتی داشته باشه. و اینجاست که باستی رفت به سراغ هنرپیشگانی که میتونن نقش بازی کنن. شما به برخی از اونها اشاره کردید: تغذیه، محیط مناسب، آموزش، فرهنگ، ورزش، بدنسازی، دوری از مواد مخدر، دوری از مواد خطرناک، مواد شیمیایی. حالا این چطوری عمل میکنه و چرا این مهم هست؟ این مهم هست به خاطر اینکه میخوام شنوندگان و بینندگان شما بدونند که با تمام این توارثی که ما از اون صحبت میکنیم، هیچ انسانی با ژن شهریاری به دنیا نمیاد، هیچ انسانی با ژن فردوسی هم به دنیا نمیاد، هیچ انسانی هم با ژن سخاوتمندی و فرهیختگی به دنیا نمیاد. جناب بمانیم، این دی ان ای رو، این دی ان ای رو اگر شما برید به درون اون سلول و بازش کنید، 2 متر است، اما در فضای قرار میگیره که 400 هزار بار از خودش کوچکتر است، و اگر به قطرش نگاه کنید 2 نانومتر است. واقعا حیرت انگیز است. شما تصورش رو کنید، میریم در درون یک سلول از بدن جناب مانی، یک دی ان ای رو خارج میکنیم، و اگر این دی ان ای رو ما بازش کنیم 2 متر است، در حالی که امکان نداره شما بتونید با چشم غیر مسلح اون رو ببینید، و قطر اون 2 نانومتر است. اما چگونه در این هسته قرار میگیره، در این فضایی که از خودش کوچکتر هست؟ مانند یک قرقره به دور خودش میپیچه، و یک پیوندهایی هست به نام پیوندهای هیدروژنی، اونها هم نقش بسیار مهمی بازی میکنن. و فرکتال سیستم، در مورد فرکتال سیستم پیش از این با شما و بینندگان شما صحبت کردم، اشاره کوتاهی میکنن. شما نگاه کنید به یک درخت، اگر تمام این برگ ها رو کنار هم بگذارید، میره فرض کنید از هلند تا آلمان، اگر برگ های درخت ها رو کنار هم بگذارید، اما درخت ها میتونن اینها رو در یک مساحت کوچک قرار بدن به لطف فرکتال سیستم، در یک مقیاس کوچکتری این شاخه ها خودشون رو تکرار میکنن. در دی ان ای ما هم به همین ترتیب هست. بنابراین این دی ان ای در درون این هسته قرار میگیره. حالا ما یک سری اتم هایی رو داریم، مولکول هایی رو داریم که این ژن ها رو میتونن روشن و خاموش کنن. اینها اپیژن ها هست، اینها اپیژن ها هستن که میتونن دی ان ای شما رو روشن و یا خاموش کنن. بنابراین تکرار کنم برای بینندگان شما که دی ان ای میراث هست، اما اپیژن امروز هست. دی ان ای ژن میراث هست، اونجا نشستن، هیچ تغییری هم نمی کنن جناب مانی. اما زمانی که خودشون رو بیان میکنن، این بیان دچار تغییراتی میشه، دچار تحولاتی میشه، و نتیجه اونی نیست که شما فکر میکردید هست. یعنی اون ژن کدش رو داره. اینجاست که ما گیت شده بودیم، یعنی فکر میکردیم که این ژن این پروتئین رو میسازه،
اما الان متوجه شدیم که نه، این ژن پروتئین رو میسازه، اما این پروتئین میتونه دچار تحول بشه، دگرگونی بشه به خاطر عوامل دیگری که وارد بازی میشن، وارد میدان میشن. حالا جناب مانی، شما به این تصویر نگاه کنید، این دی ان ای که در خودش پیچیده خودش رو باز میکنه، خودش رو باز میکنه تا ژن بتونه خودش رو بیان کنه، و برای اینکه خودش رو بیان کنه مولکول های دیگری وارد میدان میشن، گاه جلوی اون بیان رو میگیرن، اجازه نمیدن تا خودش رو بیان کنه، و گاه تشویق میکنن اون بیان رو. یک مثال میزنم برای شما. شما یک موشی رو دارید، این موش بچه های رو به دنیا آورد، این بچه ها کم و بیش دی ان ای مشابهی دارن، اما برخی از اونها رو لیس میزنه و برخی از اونها رو با خشونت با اونها رفتار میکنه. به مرور زمان شما متوجه میشید بچه هایی که با محبت مادر بزرگ شدن، اون موش اونها رو لیس زده، فشار خون بهتری دارن و قند اونها مناسب است. در مقابل بچه هایی که خشونت دیدن، اونها رو دور کرد از خودش، هم اضافه وزن دارن و هم فشار خون نامناسب، هم قند خون بالایی دارن. حالا این جالب هست جناب مانی، این بچه هایی که فشار خون بالا دارن و قند خون بالا دارن، زمانی که اونها بچه دار میشن، بچه های اونها هم دچار همین مصیبت هستن، و گاه چندین نسل طول میکشه تا این مصیبت سرانجام از بین بره. حالا سری بزنیم به انسان ها، از موش به انسان. در زمان جنگ دوم جهانی، آلمان هیتلری، کشوری که شما در اون زندگی میکنید جناب مانی، اینها آمدن و غذای مردم هلند رو میبردن. سربازها نیازمند به غذا بودن، غذا رو از کشورهای مجاور میبردند و میدزدیدند، و مردم کشور هلند دچار قحطی شدن به راستی، و دانشمندان متوجه شدند که افرادی که پس از جنگ به دنیا آمدند دارای مشکلات بهداشتی و پزشکی بودند. جالب است، اما به مرور زمان در نسل‌های بعدی این مشکل برطرف شد. شما کافی است که امروز به کشور هلند سری بزنید، و این مثال‌ها واقعا به ما نشون داد که ما ژن نیستیم، ما بیان ژن هستیم، ما اینسترومنت نیستیم، ما گیتار نیستیم، ما پیانو نیستیم. شما سری میزنید به درون یک تالار، تالار موزیک، پیانو میبینید، گیتار میبینید، ویولون میبینید، فکر میکنید که قرار هست یک موزیک فوق‌العاده‌ای به اجرا بیاد، و چه بسا یک موزیک بسیار بد، سر و صدا به اجرا گذاشته بشه. حالا شما برمیگردید به یک سالن کوچک، یک بار، یک کافی، و چند تا اینسترومنت میبینید، یک پیانوی هست و یک دختر خانمی هست، و انتظار دارید یک موزیک دست و پا افتاد شکسته اجرا بشه، در مقابل ببینید در یک موزیک فوق‌العاده نواخته میشه. میخوام اینجا به بینندگان شما بگم که چرا ما ژن نیستیم، ما بیان ژن هستیم، و ژن‌های ما میتونن صدها هزار پروتئین تولید کنن، و شما نقشی بازی میکنید در بیان ژن. تغذیه شما، محیط مناسب شما، آموزش شما، فرهنگ شما، هماوایی، همدلی، همنشینی با دوستانی همچین شما ممنون هستم. جناب امام متوجه میشی چقدر این مسئله مهم هست، این کشفی که در بیولوژی رخ داده چقدر مهم هست، به خاطر اینکه ما برای قرنها در دام ذات و سرشت بودیم، و در دنیای مدرن، حتی برای دهها در دنیای مدرن در دام دی ان ای افتادیم. یعنی از سال 1953 به دنبال کشف واتسون و کریک در این زندان دی ان ای گرفتار شدیم. دی ان ای شد تمام زندگی ما، دی ان ای و دی ان ای و دی ان ای و این ژن ها. اما امروز متوجه شدیم که نه، ما تنها دی ان ای نیستیم، و این مولکول های دیگری که نام اونها رو میگذاریم اپیژن، من چند تا مثال برای شما میارم. یکیش متیل هست، این متیل میاد مولکول متیل متیله میکنه. ببینید مانند اینجا جناب مانی، این دی ان ای باز شده و ژن میخواد خودش رو بیان کنه، این متیل میاد و جلوش رو میگیره.
این متین میاد و جلوش رو میگیره. حالا شما ژن رو دارید اما خودش رو بیان نمیکنه. حالا یک خورده اون طرفتر یک میکرو آر ان ای میاد و این باعث میشه که اون ژن خودش رو بیان کنه. یا استیل بهش میگیم استیلاسیون یا فسفوریله شدن. اینها مولکول هایی هستند که دی ان ای شما رو روشن و خاموش میکنن. دی ان ای شما رو روشن خاموش میکنن. و بنابراین یک واژه وارد دنیای بیولوژی شد جناب مانی که به خاطر فرم برنامه های شما فکر میکنم قشنگ باشه اون رو با بینندگان شما مطرح کنیم. شما نقش بسیار مهمی در اون بازی کردید. چیرگی فرهنگ بر ژنوم. چیرگی فرهنگ بر ژنوم. یعنی خود شما که برنامه هایی داشتید برای نمونه با هومر آبرامیان. شما نمیدونید که شما دو نفر چه نقشی بازی کردید بر چیرگی فرهنگ بر ژنوم. و ما در سال 1953، 1960، حتی 1970 در دام ژنوم بودیم. یعنی این ژن هست که تعیین تکلیف میکنه و با ادبیات ما هم جور بود. سرشت، ذات، ذات بد نیکو نگردد آنکه بنیادش بد است، یا این آدم ذاتا خانوادتا قوما همشون پست و ظالم و جنایتکار و قاتل هستند، جور میشد با ما. اما امروز میدونیم که نه تنها اینطور نیست، حتی اون مولکول ها رو ما شناسایی کردیم. یعنی شما به لطف فرهنگ میتونید متیل رو سرنگون کنید و استیل رو غالب کنید و این استیل وارد میدان میشه و ژن شما رو تشویق میکنه تا خودش رو بیان کنه. اون پروتئینی ساخته بشه که شما نیازمند به اون هستید. برای نمونه سروتونین. سروتونین و به میزان مناسب. دوپامین و به میزان مناسب. اپینفرین و به میزان مناسب. اینجاست که واقعا این دنیای اپیژن ها فصل بسیار مهمی هستند و امیدوار هستم که اون رو تا حدودی برای بینندگان شما روشن کرده باشم. بنابراین ما ژنی داریم که میراث هست، اپیژنی داریم که دنیای امروز هست. اینها دکمه هایی هستند که ژن رو روشن و خاموش میکنن. بنابراین شما به ژن نگاه میکنید، فکر میکنید که قرار این کار رو انجام بده، اما نه، شما دارید به یک پیانو نگاه میکنید، شما دارید به یک گیتار نگاه میکنید، شما به اون ترانه گوش نمیکنید تا اینکه اون ترانه سرانجام به نوا در بیاد و شما اون رو بشنوید. بله جناب نظری، توضیح خیلی جالبی بود. عرض کنم که من میخوام برگردم که سری بزنم به شاهنامه، کتاب قرآن پارسی به قول ملک و شعرا و بهار. یک جا بزرگمر یا بزرجمر سخن میگه در طی یک داستانی، در واقع خود فردوسیه که با خردش حرف میزنه. شما اشاره کردید که ژن برتری وجود نداره، کسی نمیتونه بیاد بگه من امامزاده هستم، سید هستم، ژن برتر دارم، یا شاهزاده هستم، ژن برتر دارم. فردوسی اتفاقا انگوش گذاشته روی همین قضیه. شما نگاه کن مرد خردمند به کجاها میرسه. میگه وگر تخت جویی هنر بایدت، چو سبزی بود شاخ و بر بایدد، چو پرسند پرسندگان از هنر، که هنر چیه؟ توانایی کجاست؟ چو پرسند پرسندگان از هنر، نشاید که پاسخ دهیم از گوهر. بگی من گوهر پادشاهی دارم، گوهر امامت دارم، یا هر گوهر دیگری، نشاید، شایسته نیست که شما جواب رو با ژن بیان کنید، بگی من ژن بهتری دارم. نه، شما باید از هنر، توانایی هایی که داری سخن بگویید. در واقع همون گونه که شما گفتید، ژن ها آدم ها رو تشکیل دادن، اما ظاهر شما، وجود شما، دانش شما که آموختنی بوده البته، با مال ما خیلی فرق میکنه. ما کمتر پیدا میکنیم دو تا انسان کاملا شبیه به هم باشن، در حالی که از ژن آدمیان به وجود آمده. تظاهر بیرونی یا شخصی ژن در افراد که همون فراژن هست، اونها رو به روز میکنه، میگه اون ژن ها نتیجهش اینه، و ژن دو تا برادر
همیشه یکسان نیست. اگر هم هست، پرورش این دو برادر در دو محیط گوناگون و تغذیهشون، آموزششون، اینکه موسیقی دوست دارن یا صدای شمشیربازی رو دوست دارن، همه اینا تأثیر میگذارد بر تغییر ظاهری و باطنی فرد. اگر یک کسی کارش از کودکی میوه چینی باشه از درختان، این پیداست که توی 20 سال که این کار رو میکنه قدش بلندتر از اون کسی است که کارش برچیدن دانه از زمین است. این تأثیر محیط بر اندام ما نوعی برتری ژنی نیست، بلکه نوعی نمود ژن و رشد ژن در فضای مناسبه. بدن ما شاید مانند زهدان است که ژن قدرت پرورشش رو در اونجا پیدا میکنه و شکلهای برونیش رو پیدا میکنه. و شما خیلی خوب اشاره کردید که نوتها تا زمانی که بیان نشدن نوتن، سازها تا زمانی که نواختن سازن، اما وقتی نواخته شدن ما صاحب سمفونی میشیم و تازه هر سمفونی با سمفونی نفر بعدی متفاوته. این تفاوت آدم ها نشان میدهد که یک جامعه متمدن باید به رسمیت بشناسه همه گونه آدم رو. یکی نگه من سفید پوستم از نژاد برترم، یا اون رنگین پوست نژادش چنین و چنان است. اصلا نژاد جز نژاد آدمی نیست، یک نژاد بیشتر نیست. به هر حال فردوسی میگه گوهر بی هنر ناپسند است و خوار. بر این داستان زد یکی هوشیار، یک آدم آگاهی این داستان رو چنین بیان کرد که گر گل نبوید به رنگش مجو. اگه گلی بو نداره، نداره دیگه رنگش، حالا زرد یا قرمزه تأثیری نداره. گل باید ببوید و در واقع هنرش رو نشون بده، نه ژنش رو، نه رنگش رو. بفرمایید ادامه بدید، لذت ببرید. برخی از بینندگان شما پرسیده بودند که چطوریه که من دوتا پسرام درست یک جور باشون رفتار کردم، پس یکیشون خوب شده یکیشون بد شده، پس این باید در سرشتشون باشه چون من دقیقا این هم با اونها رفتار کردم. یک ماهی میخوام به بینندگان شما بگم که ما در یک دنیای پرآشوب زندگی میکنیم. chaotic system واژه علمی اون هست، chaotic system، و این دنیای پرآشوب بسیار حساس است. شما فکر میکنید که این دو نفر دقیقا در یک محیط بزرگ شدن، به قدری عوامل زیادی جناب مانی در این عالم وجود داره، این دی ان ای نشسته، امکان نداره تغییر بکنه. جناب مانی این دی ان ای امکان نداره تغییر بکنه، همونطور این کدها نشستن، ولی به قدری عوامل بیرونی زیاد هستند. حالا ما اشاره میکنیم به محیط، همین محیط، همین یک نگاه، یک نگاه عاشقانه برای یکی در یک ثانیه، در یک روز خاص، و یک نگاه خصمآلود برای یکی دیگه در همون روز میتونه دنیای این دو آدم رو دگرگون کنه. یادتون باشه شما با یک حرکت غلط، با یک جمله غلط میتونید دو راه متفاوت رو ایجاد کنید، یکی در این راه قرار میگیره یکی در اون راه. بنابراین در این دام نیفتید که چطوریه که من دوتا پسرام عین هم با اونها رفتار کردم، اما یکی اینطوری شد یکی اونطوری. بایستی که در سرشتتون باشه، نه همیهنانم نیست، اشتباه نکنید. همیشه یادتون باشه شما فکر میکنید که در محیط یکسان رشد کردن، هیچ دو آدمی امکان نداره دقیقا در حتی در همون محیط در برابر همون عوامل قرار بگیرن، به خاطر اینکه ما در یک سیستم پرآشوب زندگی میکنیم. جناب مانی شما تصورش رو بکنید، چرخهایی دارن حرکت میکنن، چرخهایی بسیار پیچیده مانند این ساعت رولکس، دقیق همه دارن حرکت میکنن. شما کافی هست که ذره دستی بزنید به یکی از این دنده ها، همه رو به هم میریزه. سیستم پرآشوب بسیار حساس هست، بسیار حساس هست. اینجاست که واقعا میبینید که حتی در مقابل دوقلوهای یکسان دیگه از اون که بالاتر نداریم. جناب مانی دوقلوهای یکسان دقیقا دی ان ای مشابه دارن، اما زمانی که اونها رو در برابر
عوامل گوناگون قرار میدید، میبینید که یکی از اونها سرطان میگیره با همون شکل، اما دیگری ژنهایی رو داره که سرطان رو مدیریت میکنه، پروتئین هایی رو ترشح میکنه که سلول های سرطانی رو از بین میبره. اما اون یکی که همون ژن رو داره، اون ژن نمیتونه اون پروتئین رو ترشح کنه و سلول سرطانی رو از بین ببره، در حالی که هر دو غلوی یکسان هستن، یعنی دقیقا همون دی ان رو دارن. بنابراین یا این هم زیاد میشنوید که چطوریه که فرض کنید فلان کشور اینقدر پیشرفته است، حتما بایستی که در ژنهای اونها باشه. نه، شما نگاه کنید به تاریخ این کشورها، نگاه کنید به کشورهای شمال اروپا، بسیار از این آدمها زنده زنده همدیگر رو میخوردن، جناب مانی همدیگر رو میخوردن. نگاه کنید امروز در محبت اونها، در صداقت اونها، در پاکی اونها، اصلا فوقالعاده هستند، در نقشی که بازی کردن به پیشرفت فرهنگ همون آدم ها. شما نگاه کنید به خود ما، ببینید ما چه فرهنگی داشتیم. مقام زن در ایران امروز واقعا مایه شرمساری هست، وقتی که شما زنان ایران رو میبینید که چگونه مورد تحقیر قرار میگیرند، مسابقه فوتبال نمیتونن نگاه کنند. در برابر شما زنانی رو دارید که فوقالعاده هستن، شما اشاره کردید به شاهنامه، در شاهنامه چقدر که اشاره شده به فرانک، مادر فریدون. فریدون فر و خجسته نبود، ز مشک و ز انبر سرشته نبود، اگر اشتباه نکنم. به داد و دهش کرد این نیکویی، تو داد و دهش کن فریدون توی. یعنی اینها رو واقعا فریدون یاد گرفت، تو هم داد و دهش کن، تو هم شبیه فریدون میشید. یعنی میخوام بگم که ما نباید فکر کنیم که به مرور زمان ما بهتر و بهتر میشیم در مورد میهن خود ما. نه، ما به مرور زمان بدتر و بدتر شدیم. چرا؟ به خاطر اینکه از اپیژن غافل شدیم، از اپیژن چسبیدیم به ژن، ژن سرشت ذات. حتی واسه اپیژن ما برگردانی نداریم اصلا، هیچ این واژه جناب مانی در جامعه ما هیچ حضوری نداره، اپیژن، در حالی که همه ما باسی با این واژه آشنا بشیم و هدف برنامه امروز من همین هست. و ما غافل شدیم از کودکان، و از کودکان که غافل بشید شما این اپیژن ها رو خاموش کردید، اونها رو دو دستی سپردیم به دست خرافات، به دست مرجع تقلید. مرجع تقلید یعنی چی به راستی جناب مانی؟ یعنی یک آدم مفتخور، یک آدم به تمام معنا مفتخور که هیچ کاری در زندگی نمیکنه و خرافات رو در مغز کودک شما میکنه. بنابراین پروتئین هایی ترشح میشن، اپیژن هایی فعال میشن که نتیجه اون هست ضد فرهنگ، تقدیس، ستایش، پرستیدن آدم ها، خرافات، چاپلوسی و تملق، چاپلوسی و تملق. شما نگاه کنید این چاپلوسی و تملق نتیجه اپیژن هاست و تنها مختص به این رژیم نیست، در رژیم گذشته هم بوده، در پیش از اون هم بوده. یا شما نگاه کنید به خیانت، چقدر که سرزمین ما خائن خیز شده، سرزمینی که پر بوده از پهلوان، همون سرزمین پر میشه از خیانت، سرزمین خائن خیز. میخوام به بینندگان شما بگم که چقدر مهم هست تا دیر نشده ما روی کودکان خودمون دوباره سرمایه گذاری کنیم، روی کودکان خودمون، که اگر اونها رو به دست خرافات بسپاریم، به دست این اپیژن های بد، به دست متیلاسیون بسپاریم، متیله بشه اون ژن ها، وقتی که بزرگ بشن به راحتی این رسوبات بیرون نمیان، یعنی این رسوبات بیرون میزنن اتفاقا، یعنی دوباره سخت هست که بتونیم اونها رو دوباره آدم های خوبی بکنیم. راه دشواری در پیش خواهیم داشت در مقابل اینکه در کودکی این کار رو ما انجام بدیم. و امیدوار هستم که هرچه زودتر ما واقعا از این مصیبتی که گرفتار میهن ما شده راحت بشیم و دوباره سرمایه گذاری کنیم روی فرهنگ، روی محیط مناسب، روی تغذیه، روی زنان خودمون، روی دختران ایران، روی کودکان ایران، روی مادران ایران. چقدر که این مسئله واقعا مهم هست جناب مانی، ژن و اپیژن. بنابراین شما ژن نیستید، ژن بله میراث هست، گذشته است، اما شما بیان ژن هستید، شما شعر هستید، شما اون ترانه هستید، شما اون ساز نیستید. و ما برای دهه ها بیولوژیست ها، بیوشیمیست ها، بیوفیزیک دان ها، ما مرتب در دام این ژن افتاده بود،
ما مرتب به این دینه نگاه میکردیم، همه چیز دینه بود، دینه دینه دینه. و من چقدر خوشحال هستم که در چند دهه گذشته به قدری تازه هست این فصل جناب مانی، این فصل بسیار تازه هست، اما اروپایی ها به ارزش اون پی بردن. در واقع یکی از مواردی که ژن رو به عنوان یک ماتریال خام تبدیلش میکنه به یک ماتریال دیگری، حالا یا به دانایی، به نادانی، به خرافه یا به ارزش‌های دیگر، محیط و پرورش هست، سوای تغذیه، مهر مادری و دوستی‌های پایدار. ما میدونیم که یک دوست خوب از یک مادر بد بسیار بهتر و میتونه در رشد فرهنگی شما، در آرامش درونی شما به شما کمک بکنه. ولی یک مادر اگر خودش زیر ستم شوهرش باشه که پدر ما میشه، احتمالا نمیتونه تأثیر مثبتی بر ما بذاره. برگردیم به سخن پایانی شما که گفتید بیایید و روی کودکانمون کار کنید. این بسیار مهمه، بارها هم شما اینو اشاره کردید، و از همین امروز آغاز کنید. احالهش به فردا نکنید، چون این فردا یه موقع دیدی 300 سال طول کشید و ما نباید همیشه لشکر آماده کنیم برای این آدم خورهایی که میخواهند فرزندان ما لشکر خرافهشون باشید، گوشت دم توپشون باشه در جنگ ها، در خرافه ها، در تروریست، در هر چیز دیگری. از همین اکنون ما باید در خانواده های خودمون موسیقی های سازنده رو رواج بدیم. وقتی حوصله نداریم با فرزندمون سخن بگیم یا خسته ایم یا کار دیگری داریم، می توانیم موزیک ها و سمفونی های دلانگیز بزرگترین کمپونیست های دنیا رو بذاریم در زمینه پخش بشه. همونطور که کودک داره بازی میکنه موزارت هم بشنوه، و بعد زمانی که با او صحبت میکنیم ببریمش داخل طبیعت و بگیم من و تو فرزندم با این گل و این میوه همبستگی خانوادگی داریم، از یک ریشه هستیم، و عشق اونا رو به طبیعت زیاد کنیم و بگیم که اینجا در آلمان همیشه میگن که هر انسانی، انسان خردمندی که به دنیا میاد در آلمان بایسته و شایسته است که یک درخت بکاره. و این را اگر ما به فرزندانمون یاد بدیم، ایران شاید در 30 سال بعد، 40 سال بعد از خشکسالی بیاد بیرون. بنابراین میخوام برگردم به سخن شما، از همین امروز باید آغاز کرد. و این فراژن در واقع چهرهای بیرونی ژنهای ما دارای نیاز به فضاهای گوناگونی داره که پرورش پیدا بکنه. این فقط تغذیه خوب نیست، تغذیه خوب یکی از دلایلشه، ورزش یکی دلیل دیگری است، آموزش یک دلیل دیگری است، موسیقی، مهر پدری، مهر مادری، مهر دوستانه یه چیز دیگری است. ما حکومت همون که متاسفانه به این قضایا فکر نمی کنن. ولی امروز در جوامعی مانند سوئد و سوئیس و آلمان و فرانسه و جای دیگه، بچه ها در محور توجه هستن. محور یعنی نقطه‌ای که جهان قرار دور اینا بچرخه، با دستای اینا باید بچرخه. بنابراین روشون سرمایه گذاری کردن شگفت انگیز. هم خانواده میدونه چیکار باید بکنه، هم مدرسه میدونه، هم مهد کودک میدونه، و هم دانشگاه میدونه، و هم جامعه میدونه. من خیلی خوشحالم که شما بحثایی رو عنوان میکنید که ارزشمندن، تازه هستن و تا جا بیفتن یک مقدار زمان میبره. اگر فرمایشی دارید من میشنوم، اگر نه برویم تا برنامه بعدی. اگر اجازه بدید با یک مثال برنامه رو پایان ببریم. بفهم. جناب بانی، اگر به بازی المپیک نگاه کنید در فرانسه، یک دختر خانم سیاه‌پوست آمریکایی به نام سیمون بایلز
این دختر خانم ژیمناست، حتما میشناسیدش. بینندگان شما نگاه کنن، خواهش میکنم برید روی اینترنت بزنید این سیمون SIMONE، یک دختر خانم سیاه پوست امریکایی هست. قد این هست 4 فوت و 8 اینچ جناب مانی، 4 فوت و 8 اینچ به اندازه کوتاست، یعنی اینقدر، هیچ چیز. و مادر این دختر به مواد مخدر گرفتار شده، بنابراین در دامان پدر بزرگ و مادر بزرگ رشد میکنه. یک کودکی بسیار بدی داره، قد بسیار کوتاهی داره. و این دختر در دامان مادر بزرگ و پدر بزرگ رشد پیدا میکنه و چندین سال پیش میشه قهرمان جهان، میشه قهرمان جهان. تمام رسانه های امریکایی در مورد اون صحبت میکنن، چه کارهای فوق العاده ای که میکنه، اصلا حیرت آور است، روی بار، روی زمین. و بعد در بازی های المپیک توکیو 4 سال پیش به ناگاه دچار یک بحران عصبی شد. یعنی زمانی که روی اون بار بود و اون کله معلق های عجیب و غریب خودش رو میزد افتاد، یعنی فکر میکرد در یک تونل هست و رفت روی بار، روی اون بیم به اصطلاح، رو اون هم افتاد و دچار دگرگونی شده بود. و 2 سال طول کشید، 2 سال گرفتار یک بیماری روانی شده بود. اما این آدم با همون دینه، با همون قد و قواره که روزی قهرمان المپیک و جهان بود، حالا سرنگون شده، واقعا شکسته، به ناگاه دوباره زنده شد. در سن 27 سالگی که بسیار امکانش پایین هست برای ژیمناست، ژیمناست‌ها در سن 23 24 سالگی بازنشسته میشن به خاطر اینکه بدن اون کشش رو دیگه نداره. در سن 27 سالگی به مربی خودش میگه باسی بریم به المپیک فرانسه، میگه عجله نکن، میگه نه بایستی که بری، میگه عجله نکن، راه زیادی هست و تو مدت هاست که اصلا دور بودی از سخته. 2 سال این دختر بلند میشه و همتی میکنه و دیروز قهرمان جهان شد به همراه سایر امریکایی ها. کارهایی کرد جناب مانی اصلا فوق العاده. ببینید همون دی ان است، همون دی ان قهرمان جهان شد، همون دی ان، همون ژن شکست خورد، سرنگون شد و همون دی ان، همون ژن بلند شد. شما دی ان نیستی، شما ژن نیستی، شما ژن پیروزی یا ژن شکست نداری، شما شمایید، این شما هستید که واقعا این دی ان رو به نوا در میارید. درست مانند سیمون، واقعا از او یاد بگیریم. 4 فوت و 8 اینچ این دختر در هر کجای دنیا که بود خودکشی میکرد، یعنی میگو من نه قد و قواره خوبی دارم، نه پدر و مادر خوبی دارم و قد و قواره خوبی هم ندارم. اما در دنیای ورزش متوجه شد که ژیمناستیک قد و قواره بلند نمیخواد، قوانینش به گونه ای هستن که شاید اون بتونه پیروز بشه. و تمرین کرد و تمرین کرد و پیروز شد، بالا رفت، پایین رفت و دوباره بالا آمد. و واقعا من که خودم اشک در چشمانم بود دیروز وقتی که پیروزی اون رو دیدم، برای اینکه مطمئن بودم که میتونه الهام بخش همه ما باشه این دختر خانم، این دختر خانم سیاه پوست امریکایی که چگونه امروز واقعا در قلب تمام امریکایی ها دوباره جا داره، چطور اسم اون رو همه صدا میزن. ممنون هستم جناب مانی، خوشحالم که این بیت فردوسی رو دوباره میخونم. این بخونید. شامل حال این دختر ورزشکار هم میشه. چو پرسند پرسندگان از هنر، نشاید که پاسخ دهیم از گوهر. هنرت رو نشون بده، نگو که من نژادم سرشتم گوهرم چون این است یا بد است یا خوب است. بسیار عالی، سپاس فراوان ممنون هستم. هستم، ممنون هستم، با امید دیدار، خواهش میکنم، با امید دیدار. بدرود.